مافیا با دیدن مقاومت گستاخانه برافروخته تر می شد. شب شده بود. پدرخوانده و اعضای مافیا بیدار شدند. همقسم شدند. پدرخوانده اسلحه را داد به عضو ترک تا این جوان یاغی متمرد و گستاخ را بکشد. سلاح عبارت بود از انگزنی با یک برچسب امنیتی. روز شده بود. یکی از اعضای مافیا در جمعی از اساطیر گفت: او جیران جدایی طلب است و باید برود. او جیران جدایی طلب و باید برود. مافیا و انگیزانی امنیتی. پاره سوم از ترومای دانشگاه تهران، روایتی خود مردم انگارانه. به قلم دکتر اصغر ایزدی جیران. مافیا شب بیدار می شود، تیشه بر می دارد و تابلوی اسم ایزدی جیران را از ریشه بر می کند. شبی دیگر چند کلمه تهدیدآمیز در تکه کاغذی می نویسد، مچاله‌اش می کند و می اندازد توی باکس نامه ها در طبقه همکف دانشکده. مافیا اعضایی از اساتید در گروه های مختلف داشت، از جمله در گروه ارتباطات، گروه توسعه روستایی، گروه جمعیت شناسی و البته گروه مردم شناسی. اغلب موسپید بودند جز یکیشان. مافیا هم فارس داشت و هم ترک. آنها که در روشنایی روز نقاب مافیایی پیشکسوت را بر چهره می‌زدند، بر بسیاری از استادهای میانسال و جوان دیگر و نیز بر مدیران اجرایی تاثیرگذار بودند. طی سالها حلقه قدرت نیرومندی تشکیل داده بودند و برنامه‌ریزی دقیقی برای بر زمین کوفتن هر شهروند ساده‌ای در قبیله دانشکده علوم اجتماعی دانشگاه تهران به اجرا می‌گذاشتند. حیات دانشکده در زمستان 1391 برف پوش شده است. از پله‌ها بالا می‌روم. هر بار که به صندوق چوبی باکس نامه‌های اساتید نزدیک می‌شوم، انتظار یک نامه تهدیدآمیز دیگر را می‌کشم. این هم یکی دیگر. نابودت می‌کنیم. چند روز پیش نامه‌ای نوشته بودم و استاد باستانزادگان را به خاطر تخریب کردن رساله دکترایم مورد نکوهش قرار داده بودم. گفته بودم چرا بدون حضور نویسنده آن رساله این حمله در جلسه رسمی گروه صورت گرفته و چرا اگر ایشان نقدی به رساله دارد آن را در نشریات یا فضای عمومی منعکس نمی کند تا من نیز در مقام دفاع برایم و چرا همه چیز در خفا بیان می شود. آخرین رساله عزیز من بود. برایش مرارت کشیده بودم. نتیجه کار میدانی و زندگی من و سهیلا در میان عشایری بود که با یک پراید دست چهارم در کمرکش سنگلاخی کوههای هشت سر به میانشان رفته بودیم. آن هم در وضعیتی که هیچ یک از اساتید با سابقه گروه مردم شناسی تن به کار میدانی که اساس رشته بود نمیدادند. من در موضع مقاومت بودم و لذا استراتژی اول مافیا نرم کردن سخت‌خویی من و شکستن مقاومت هم بود. به همین دلیل یکی از اعضای مافیا چندین بار به اتاق کارم آمد، اما موفق به جلب رضایت من برای عذرخواهی از باستانزادگان نشد. مافیا با دیدن مقاومت گستاخانه برافروخته تر می شد. شب شده بود. پدرخوانده و اعضای مافیا بیدار شدند. همقسم شدند. پدرخوانده اسلحه را داد به عضو ترک تا این جوان یاغی متمرد و گستاخ را بکشد. سلاح عبارت بود از انگزنی با یک برچسب امنیتی. روز شده بود. یکی از اعضای مافیا در جمعی از اساتید گفت: او جیران جدایی طلب است و باید برود. با شنیدن اصطلاح جدایی طلب به خودم لرزیدم. با هیچ چسبی نمیشد این چسب را به یک بچه شهرستانی ساده چسباند. من اصلا آن موقع حتی معنای درست جدایی طلبی را هم نمیدانستم. اما همین برچسب کافی بود تا تلاش‌هایی برای اخراج یا تهدید به اخراج آغاز شود. اعضای مافیا نزد رئیس دانشکده رفتند تا او را متقاعد سازند که نویسنده آن نامه انتقادی از قواعد عدول کرده و باید درس عبرت‌انگیزی به او داده شود. هر یک از اقدام‌ها لایه‌های ترس را بیشتر و بیشتر می‌کرد و من با اضطرابی مستمر به زندگی نکبتی دانشگاهیم در جایی مشهور به قلب علوم اجتماعی ایران ادامه می‌دادم. هر روز منتظر بودم تا اقدام تهدیدآمیزی صورت گیرد. پدرخوانده شب جلسه‌ای برگزار کرد. اسلحه قبلی کارگر نیفتاده بود.
اعضای مافیا سرمایه‌هایشان را جمع کرده و سلاح تازه‌ای خریده بودند. پدرخوانده مأموریت‌ها را داد و ماسک را بر چهره زد. روز بعد که چشم‌هایمان را باز کردیم، دوشقایی با یک تیربار پر را وارد راهروی طبقه اول دانشکده کرده بودند. یکی از اعضای مافیا به یکی از استادان جوان که با من ارتباط نزدیکی داشت گفت: ایزدی جیران پانتورک است. دکتر برقراریان سراسیمه پیش من آمد. اگر واقعا چیزی گفته‌ای که نشانی از پانتورکیسم دارد، زودتر بگو تا به فکر راه چاره و رفع دسیسه باشیم. چشمان من سرخ شده بود و من معنای این یکی را هم به درستی نمی‌دانستم. برای جوانکی که تا مقطع کارشناسی پیش پدر گچکارش کارگری کرده و بقیه وقتش را به خواندن منابع کنکور اختصاص داده تا رتبه 1 بشود و به قطب علوم اجتماعی ایران راه پیدا کند، مضحک‌ترین تهمت آن بود که پانتورک باشد. من عاشق زادگاه مادریم آذربایجان و تبریز بودم و علاقه‌مند پژوهش درباره فرهنگ آذربایجان. آنچنان که پایان نامه کارشناسی ارشدم را در مورد رقص‌های فولکلور و رساله دکترایم را در مورد دست‌بافته‌های عشایری تحقیق کردم و همزمان عاشق سرزمینم ایران بودم و اصلا تنوع فرهنگی ایران را یکجا و کنار هم دوست داشتم. بهترین موقعیت برای پژوهش تطبیقی بین فرهنگی توسط یک مردم شناس. این برچسب سنگین امنیتی نشان میداد که مافیا تصمیم خودش را برای حذف فیزیکی من گرفته است. دانشکده سرد است. هنوز 1 سال از استخدام من نگذشته است. دانشجوها هم شناخت زیادی از من ندارند. 1 درس بیشتر ندادم. مدیر گروه بی‌اعتنا به آن همه نامه درخواست تدریس مردم شناسی هنر، درس بی ربط موزه‌داری و فنون ضبط اسناد را به من داده است. درسی که بلدش نیستم و نمیتوانم توانایی‌هایم را به دانشجویان نشان بدهم. مافیا گام بعدی را برداشت و جلسه‌ای با رئیس دانشکده برگزار کرد. به گوشش خواندند که فلانی تجزیه طلب است، باید برود. می‌خواستند او را وادارند که دست از حمایت از من بردارد. این حرف را در جمع‌های دیگری هم گفته بودند. عجیبان که گوینده این اتهام خودش ترک بود. من ساده دل بودم و فکر می‌کردم همقوم بودن می‌تواند مبنایی برای همدلی و حمایت از یک استاد جوان 29 ساله باشد. اما قواعد مافیایی امکان همدلی را از اعضایش می‌گرفت تا قساوت و بیرحمی را به راحتی بر سر افراد فرود آورند. سندی بر ادعایشان نداشتند. گشته بودند و مقاله‌ای از من با عنوان حکمرانی خوب در آیینه کتاب ددقورقود را در مجله دانشگاهی پیدا کرده بودند. کتاب ددقورقود مجموعه‌ای از داستان‌های کهن ترکی است. سالها بعد در کمال شگفتی فهمیدم که آن موقع معروف‌ترین استاد دانشگاه تبریز که من و دکتر راد را تنها دانشجویان درخشان خودش در کل عمر دانشگاهیش می‌دانست را دعوت کردند که به تهران برود. دوره همی گرفته و ولیمه‌ای به استاد داده بودند تا به زعم خودشان نمکگیرش کنند. استاد از همه چیز بیخبر بود. سپس اعضای مافیا تقلا کرده بودند تا بر دهان استاد بگذارند که دانشجوی محبوبش ایزدی جیران را به استناد نوشتن آن مقاله تجزیه طلب بخواند. اما استاد روسیاهشان کرده بود و گفته بود اگر به این حرفا باشد باید خود من هم پانتورک باشم، چون من هم در مورد ادبیات کهن ترکی تحقیق میکنم. همه نامه ها را توی کشوی میز اتاقم جمع کردم تا به خیال خام خودم در وقت لازم مدارک مستندی در دست داشته باشم. تنها در اتاق نشستم. دکتر حاجی حیدری نیست، دستیارش هم نیست. در اتاق را از پشت قفل میکنم، کشوی کمدم را بیرون میکشم، نامه های تهدید که روی هم تلمبار شدند را یکی یکی باز میکنم و میخوانم. دستهایم را روی میزم میگذارم، صورتم را به روی صفحات قرآن میکشم و گریه میکنم. به بی‌پناهیم در برابر غوغاسالاری مافیا گریه میکنم. تای کاغذ یکی دیگر را باز میکنم. نوشتند برو گم شو. 4 سال بعد رفتم و گم شدم.